تلویزیون بهار، تلویزیون مردمی که شامل برنامه‌های هنری، فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، ورزشی و موضوعات داغ روز می باشد. پس تلویزیون بهار را دنبال کنید. بهار تلویزیون دیوالی او پیوستون ریختینه غر. و نقل از گزارش سرویس فارسی بی بی سی، زلمه خلیلزاد فرستاده وزارت خارجه امریکا در امور صلح افغانستان در یک پیام تویتری به طرفهای مذاکرات صلح افغانستان هشدار داده است که فرصت دستیابی به یک توافق سیاسی دوامدار نخواهد بود. لحن این پیام آقای خلیلزاد به وضوح تند به نظر می رسد. او در این پیام تاکید کرده است که خونریزی باید متوقف شود، اما مشخص نیست که منظور آقای خلیلزاد از تخریبکاران منطقه ای چیست و اینکه آیا منظور کشور خاص است و یا دولت ها و یا هم نهادها و گروه های خاصه. حدود دو ماه از مراسم افتتاحیه مذاکرات صلح افغانستان گذشته است، اما دو طرف هنوز روی تدوین اصولنامه مذاکرات بحث دارند. بر اساس گزارش ها علت تاخیر خواسته های طالبان است که میگویند این مذاکرات بر اساس توافقنامه این گروه با امریکا صورت گیرد و مذهب انفی بنیاد مذهبی مذاکرات باشد، در حالی که نمایندگان دولت افغانستان پیشنهاد اصولنامه جداگانه را دارند و روی بنیان مذهبی مشترک انفی و جعفری توافق دارند. دو هفته پیش سرور دانش معاون دوم رئیس جمهور افغانستان گفته بود که طالبان مذاکرات صلح میان دولت و این گروه را به بنبست کشانده است، اما در مقابل ذبیح الله مجاهد سخنگوی گروه طالبان به بی بی سی گفت که سخنان سران دولت افغانستان به معنای ادامه جنگ است و آنها نمیخواهند روند صلح به نتیجه برسد. زلمه خلیلزاد در تازه ترین پیام تویتری خود نوشته است در حالی که به منطقه برمیگردد از عدم پایبندی جوانب درگیر به تعهداتشان مبنی بر کاهش در خشونت ها ناخشنود است. آقای خلیلزاد در این پیام خود افزوده است که سازش ناپذیری و امتناع از ترک خصومت در آغوش نگرفتن همشهریان و عدم توافق بر سر فرمول برای همکاری سیاسی زمینه ساز جنگ جاری است. آقای خلیلزاد در اخیر این پیام تویتری خود سفارش کرده است که افغان ها نیاز دارند توسعه را به جای تخریب، ثبات را به جای ارج و مرج، عفو را به جای انتقام و سازش را به جای انعطاف ناپذیری انتخاب کنند. سه روز قبل صدها تن از عالمان دینی در نشست در کابل به طرف های جنگ گفتند که هیچ بهانه برای ادامه جنگ وجود ندارد و باید صلح را قبول کنند. عالمان دین در این نشست جنگ در افغانستان را حرام خوانده و تاکید کردند که برای قبول نکردن صلح و آتش بس هیچ بهانه باقی نمانده است. بر اساس توافقنامه 29 فوریه طالبان متعهد شده که به سربازان آمریکایی و نیروهای ناتو پس از امضای این سند حمله نکنند. این در حالی است که عملات تهاجمی طالبان طی هفته‌های اخیر در سراسر افغانستان شدت یافته و درگیری های مسلحانه باعث افزایش تلفات انسانی در میان افراد غیر نظامی شده است. با افزایش خشونت ها کاربران شبکه های اجتماعی انگشت انتقاد را به سوی ارگ ریاست جمهوری نشانه گرفتند که اگر دولت در مورد کاهش خشونت ها از سوی مخالفان مطمئن نبود، پس چرا هزاران زندانی طالب را از زندان های این کشور رها کرده است که به زعم آنها دوباره به میدان های جنگ رفته و باعث تشدید نبرد شدند. اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان که با اکراه و اما و اگرهای زیاد به اجرای این توافقنامه تن داد و بیش از 5000 زندانی طالب را بنابر آن توافقنامه آزاد کرد، هفته گذشته در اظهارات تند در برابر اعضای پارلمان افغانستان که او را متهم به بی‌کفایتی کردند گفت که همه یکسان در رابطه با وضعیت موجود مسئول هستیم. آقای غنی با عصبانیت گروه طالبان را جلادان خطاب کرد. نظیر عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مقر کاخ سفید، واشنگتن دی سی.
و نقل از گزارش سرویس فارسی بی بی سی، زلمه خلیلزاد فرستاده وزارت خارجه امریکا در امور صلح افغانستان در یک پیام تویتری به طرفهای مذاکرات صلح افغانستان هشدار داده است که فرصت دستیابی به یک توافق سیاسی دوامدار نخواهد بود. لحن این پیام آقای خلیلزاد به وضوح تند به نظر می رسد. او در این پیام تاکید کرده است که خونریزی باید متوقف شود، اما مشخص نیست که منظور آقای خلیلزاد از تخریبکاران منطقه ای چیست و اینکه آیا منظور کشور خاص است و یا دولت ها و یا هم نهادها و گروه های خاصه. حدود دو ماه از مراسم افتتاحیه مذاکرات صلح افغانستان گذشته است، اما دو طرف هنوز روی تدوین اصولنامه مذاکرات بحث دارند. بر اساس گزارش ها علت تاخیر خواسته های طالبان است که میگویند این مذاکرات بر اساس توافقنامه این گروه با امریکا صورت گیرد و مذهب انفی بنیاد مذهبی مذاکرات باشد، در حالی که نمایندگان دولت افغانستان پیشنهاد اصولنامه جداگانه را دارند و روی بنیان مذهبی مشترک انفی و جعفری توافق دارند. دو هفته پیش سرور دانش معاون دوم رئیس جمهور افغانستان گفته بود که طالبان مذاکرات صلح میان دولت و این گروه را به بنبست کشانده است، اما در مقابل ذبیح الله مجاهد سخنگوی گروه طالبان به بی بی سی گفت که سخنان سران دولت افغانستان به معنای ادامه جنگ است و آنها نمیخواهند روند صلح به نتیجه برسد. زلمه خلیلزاد در تازه ترین پیام تویتری خود نوشته است در حالی که به منطقه برمیگردد از عدم پایبندی جوانب درگیر به تعهداتشان مبنی بر کاهش در خشونت ها ناخشنود است. آقای خلیلزاد در این پیام خود افزوده است که سازش ناپذیری و امتناع از ترک خصومت در آغوش نگرفتن همشهریان و عدم توافق بر سر فرمول برای همکاری سیاسی زمینه ساز جنگ جاری است. آقای خلیلزاد در اخیر این پیام تویتری خود سفارش کرده است که افغان ها نیاز دارند توسعه را به جای تخریب، ثبات را به جای ارج و مرج، عفو را به جای انتقام و سازش را به جای انعطاف ناپذیری انتخاب کنند. سه روز قبل صدها تن از عالمان دینی در نشست در کابل به طرف های جنگ گفتند که هیچ بهانه برای ادامه جنگ وجود ندارد و باید صلح را قبول کنند. عالمان دین در این نشست جنگ در افغانستان را حرام خوانده و تاکید کردند که برای قبول نکردن صلح و آتش بس هیچ بهانه باقی نمانده است. بر اساس توافقنامه 29 فوریه طالبان متعهد شده که به سربازان آمریکایی و نیروهای ناتو پس از امضای این سند حمله نکنند. این در حالی است که عملات تهاجمی طالبان طی هفته‌های اخیر در سراسر افغانستان شدت یافته و درگیری های مسلحانه باعث افزایش تلفات انسانی در میان افراد غیر نظامی شده است. با افزایش خشونت ها کاربران شبکه های اجتماعی انگشت انتقاد را به سوی ارگ ریاست جمهوری نشانه گرفتند که اگر دولت در مورد کاهش خشونت ها از سوی مخالفان مطمئن نبود، پس چرا هزاران زندانی طالب را از زندان های این کشور رها کرده است که به زعم آنها دوباره به میدان های جنگ رفته و باعث تشدید نبرد شدند. اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان که با اکراه و اما و اگرهای زیاد به اجرای این توافقنامه تن داد و بیش از 5000 زندانی طالب را بنابر آن توافقنامه آزاد کرد، هفته گذشته در اظهارات تند در برابر اعضای پارلمان افغانستان که او را متهم به بی‌کفایتی کردند گفت که همه یکسان در رابطه با وضعیت موجود مسئول هستیم. آقای غنی با عصبانیت گروه طالبان را جلادان خطاب کرد. نظیر عظیم کریمی، خبرنگار آزاد، مقر کاخ سفید، واشنگتن دی سی. بهار تلویزیون دیوالی او پیوستون ریختین غر Thank you.